هشدار: برخی از مطالبی که در کانال سیاه سفید خاکستری راجبشون صحبت میشه دارای محتوای جنسیه و برای افراد زیر 21 سال اصلا توصیه نمیشه. لطفاً رعایت بکنید، در صورت لزوم از هندزفری استفاده بکنید و اجازه ندید که کودکان اون رو بشنون. سپاسگزارم. به نام خدا، با درود و مهر. رایا کاکاوند هستم، همچنان میزبان شما در کانال خودتون. با توجه به تمامی حمایت هایی که از کانال کردید خواستم اینجا از شما سپاسگزاری بکنم. امیدوارم که از مطالب لذت ببرید و اگر سوالی دارید در قسمت کامنت بذارید، خوشحال میشم که پاسخگوی شما باشم. در ادامه صحبت هایی که تا الان داشتیم در اپیزودهای گذشته، لازمه که چند تا نکته رو خدمتتون شفافتر عرض بکنم. در مورد اینکه آدم‌ها چرا خیانت میکنن، دلایل خیانتشون، بررسی اونها تا حدودی پرداختیم. امیدوار هستم که الان بتونم که به صورت واضح‌تری برای شما برخی از اون رو شرح بدم. ببینید، زمانی که آدم‌های میان سال درگیر مشکلات عاطفی میشن یا از نظر احساسی که در اون رابطه خانوادگی بعد از سالها تجربه میکنن، بخشی از اون باعث میشه که آدم‌ها از همدیگه سرد بشن و یا دیگه زبون همدیگه رو به اصطلاح متوجه نشن. اون وقتی که شروع میکنن به ناسازگاری یا سرد کردن روابطشون، هم از نظر روحی روانی، هم از نظر فاصله‌ای که بین ارتباطاتی که با هم داشتن به وجود میاد. خب طبیعتاً آدم‌ها یک نیازهای غریزی دارن که باید به اون هم پرداخته بشه. آدم‌های میان سالی که من راجبشون صحبت میکنم افرادی هستن که بین 40 تا 55 سال هستن. یعنی همچنان هم اون توانایی و قدرت و اشتیاق جوانی رو دارن، هم خب طبیعتاً مثل یک جوان از اون بنیه برخوردار نیستن. حس تنوع طلبی در تمامی مردها وجود داره، مخصوصاً آدم‌هایی که در رنج سنی 40 سال هستن، اصطلاحاً به چلچلی خودشون رسیدن که طبیعتاً میگن که یک سری چیزها رو که در حقیقت تجربه نکردیم رو امروز برسیم بهشون، تجربهشون کنیم و از لذت‌های متفاوتی که روزگار برامون فراهم کرده ما هم بهره ببریم. این نکته‌ای که میگم به واسطه اینه که اغلب آدم‌ها چون به واسطه سنتی بودن ازدواجشون خیلی تجربه خاص و متفاوتی ندارن و یک روال یک نواختی رو طی کردن، امروز با هیجاناتی آشنا شدن که دوست دارن اونها هم کسب بکنن و تجربه بکنن. خب طبیعتاً وارد یک رابطه با یک نفر کم سن و سالتر از خودشون میشن و برای اون شروع میکنن وقت گذاشتن، انرژی گذاشتن و هزینه کردن. خب طبیعتاً راجع به آدم‌ها نمیشه خیلی قضاوت درست و کاملی داشت. برای اینکه این دلایل رو توجیه پذیر بکنن برای خودشون، شروع میکنن به ارتباطات جدید و نو. راجبش مفصل‌تر صحبت خواهم کرد، اما یک پاراگرافی رو من اینجا باز بکنم. خیلی از آدم‌ها هستن که از نظر اخلاقی آدم‌های خسیسی هستن و برای خانواده خودشون خست به خرج میدن. اما همین آدم‌ها زمانی که وارد یک رابطه با یک انسان جوان‌تر میشن، برای اون هزینه میکنن، خرج میکنن و اگر همون هزینه و همون توجه رو نسبت به زندگی خودشون داشته باشن، طبیعتاً هیچ وقت به مسئله و مشکلی بر نمیخورن. اما ما عادت کردیم که هزینه رو برای کسانی بکنیم که در زندگی ما زودگذر هستن و یا تأثیر دراز مدتی برای ما ندارن. پاراگراف رو میبندم. خب عرض به خدمت شما که این دوستان شروع میکنن به کسب تجربیات متفاوتی که تا امروز براشون ناشناخته بوده. برای خانم ها و یا آقایون به شکل کاملا متفاوتیه. خانم ها جذب پسرهایی میشن که برای اونها هیجان رو به وجود بیارن، اما مردهای جوان علاوه بر این که ممکنه لذت بخش باشن و یک حس تراوت و تازگی رو برای شما داشته باشن، اما خطرات بسیار زیادی رو هم ممکنه متوجه شما و زندگی مشترکتون بکنن. پس خیانت کردن یک زن علاوه بر این که ممکنه شیرازه زندگیش رو از بین ببره، طبیعتاً مشکلات بسیار زیادی رو هم میتونه براش به وجود بیاره
از نوع این که ممکنه مورد تهدید قرار بگیره، مورد سوء استفاده قرار بگیره، و یا فانتزی های جنسی که اون پسر جوان داره رو بدون هیچ ترس و واهمه‌ای به روی این خانم میان سال بخواد پیاده بکنه. خب پس طبیعتاً وقتی که وابدید ممکنه هزار و یک مسئله برای شما به وجود بیاد. اما در مورد آقایون هم خطرات خاص خودش رو داره. یعنی این نوع باجگیری و یا این نوعی که شما رو در یک تله‌ای میندازن و شروع میکنن از شما سوء استفاده کردن، برای مردها هم ممکنه به شدت خطرناک باشه. اما چون زنها تکنیک هایی رو بلد نیستن که بتونن از خودشون دفاع بکنن و از ترس آبروشون ممکنه راجع به خیلی چیزها تمکین بکنن، سکوت بکنن و شرایط سوء استفاده رو برای طرف مقابلشون باز بکنن، از ترس حالا آبروشونه، از ترس جونشونه، از ترس اینکه به هر حال از نظر دین اسلام زنی که شوهر داره اگر درگیر رابطه نامشروع بشه به عنوان زنای محسنه اعلام میشه و حکمش اعدامه. پس خب طبیعتاً از زنها میشه به راحتی سوء استفاده کرد. یعنی شرایط سوء استفاده برای پسری که وارد یک رابطه با یک زن شوهردار میشه به مراتب بیشتره. اما مردها انقدر ساده هستن که سریع فریفته میشن، چون زیبایی های بصری برای اونها خیلی جذابه. به همین دلیل شروع میکنن به هزینه کردن، وقت گذاشتن و ممکنه خانواده خودشون رو سال یک بار هم که شده مسافرت نبرن، ولی دختری که باشون در ارتباط قرار گرفته رو دائما به جاهای ویژه ببرن، مسافرت ببرن، سورپرایزشون بکنن و غیره. طبیعتاً این شرایط اصلاً شرایط زیبا و جذابی نیست. چرا؟ چون آدم‌های میان سال معمولاً فرزندانی در سن نوجوانی یا اوایل جوانی دارن که اونها هم این رفتار متناقض رو در خانواده میبینن و احساس میکنن. حتما لزومی نداره که خیلی شفاف اشاره‌ای بشه به این که پدر یا مادر خدای نکرده دارن به هم خیانت میکنن و یا درگیر روابط دیگه‌ای هستن. اما فرزندان هم از ما الگو میگیرن. یعنی آن چیزی رو که ما به عنوان تربیت در نظر میگیریم، این به اون معنا نیستش که ما باید فرزندانمون رو تربیت کنیم. به این معناست که ما خودمون اگر درست رفتار بکنیم، اونها هم از ما الگو میگیرن و تربیت میشن. اما امروزه در جامعه ما حس تنوع طلبی و از بین رفتن یک سری از تابوهایی که در جامعه ما همیشه بوده، متاسفانه جامعه رو به جایی رسونده که خیلی از مسائل داره به راحتی از کنارش عبور میشه. به عنوان مثال عرض میکنم، تا قبل از اینکه ما این سریال های شبکه های جم رو ببینیم، خیلی چیزها در سطح خانواده ها بسته بوده و اصلا تصوری راجع به این موضوعات نداشتن. اما موضوع خیانت، موضوع این که این بچه در نهایت پدرش کیه، مادرش کیه و همه این دست قبیل مثال هایی که اکثرا خودتون در این سریال ها دیدید، سبب این شده که خیلی راحت مردم بگن طبیعتاً میشه. پس اگر من خیانتی بکنم و حتی بچم رو به گردن شوهرم بندازم، چون در فلان سریال قبح موضوع براش شکسته شده، طبیعتاً امروز میگه من هم میتونم این کار رو انجام بدم. خب طبیعتاً در این شکل از رابطه ممکنه خیلی اتفاقات عجیب و غریبتری هم بیفته. اینو باید حواسمون باشه که اگر در رابطه با کسی هستیم، باید توجه بکنیم که راه سوء استفاده رو هم بتونیم ببندیم. نمیخوام بگم خیانت کار خوبیه، اما اگر ما داریم یک کار اشتباه میکنیم، حداقل حواسمون باشه که اشتباهمون به اشتباه بزرگتری منجر نشه و آسیب بیشتری رو به ما و خانوادهمون وارد نکنه. دلایلی دارم برای این صحبتی که میکنم، چون بعد از مدتی ممکنه چه خانم چه آقا برن به قول معروف تجربه بکنن، دور بزنن و ببینن در نهایت بهترین آدم زندگی همسر خودشونه و به کانون خانواده خودشون برگردن. اما اگر ما درگیر مسائل حاشیه‌ای بشیم یا مورد سوء استفاده های عجیب قرار بگیریم، طبیعتاً با آبروریزی که اتفاق میفته دیگه اون خانواده رو نمیشه جمعش کرد. پس این رو یادتون باشه، خیلی از آدم ها ممکنه برن خیانت بکنن، تفریح بکنن
شیطونیاشون رو انجام بدن و در نهایت برگردن به کانون خانوادگی خودشون. خب من در ویدیوی قبلی راجع به این موضوع صحبت کردم که اگر وارد رابطه جنسی با کسی میشید، این رو حواستون باشه که از شما فیلمی گرفته نشه، عکسی گرفته نشه. خیلی وقتا همین ابزار بسیار قدرتمندی هستش برای سوء استفاده. حتی اگر دوست پسر خودتون به عنوان یک دختر جوان مستقل مجرد هم باشید، هرگز اجازه ندید که شما را در شرایطی قرار بدن که مورد سوء استفاده این چنینی قرار بگیرید. لزومی نداره که از رابطه خصوصی شما فیلم، عکس و یا تصویری گرفته بشه. ممکنه طرف مقابلتون اصرار بکنه، بگه من دوست دارم که مثلا این لحظه رو با شما ثبت بکنم، ولی همیشه شما ممانعت بکنید از این موضوع. اگر آدمی داره اصرار میکنه که این کار رو با شما انجام بده، مطمئن باشید که با اولین مشکلاتی که در رابطه شما به وجود میاد، مطمئنا شما رو تحت فشار خواهد گذاشت، از شما سوء استفاده خواهد کرد و آرامش فکری و روانیتون رو به هم میریزه. پس یادمون باشه که باید چه رفتاری بکنیم تا جایی که میتونیم خیانت نکنیم، تا خیانت نبینیم. برای آدم هایی که در زندگی ما دارن تلاش میکنن در حد بضاعتشون، شاید خیلی وقتا بیش از بضاعتشون هم تلاش میکنن، اما به نظر شما ناکافی میاد، هرگز این آدم ها رو تحقیر نکنید تا باعث این نشه که از کانون گرم خانوادگی و یا روابطی که با شما دارن منصرف بشن یا آزرده خاطر بشن و یا خارج بشن. چون طبیعتاً با توجه به مسائل اقتصادی که امروز در جامعه ما باهاش درگیر هستیم، طبیعتاً خیلی وقتا اون بالانس بین درآمد و مخارج با هم هماهنگ نیست. پس وقتی که ما یک چیزی رو توقع میکنیم از همسرمون، از دوست پسرمون، از پارتنرمون که برامون تهیه بکنه، حتما این فرصت رو هم بهش بدین که برای شما تلاشش رو بیشتر بکنه تا بتونه شما رو به خواسته هاتون برسونه. با اولین اتفاقی که میفته به فکر این نباشید که خب من در شرایط و موقعیتی هستم که نفر دیگه‌ای به آسونی بلافاصله برای من همچین مسئله‌ای رو فراهم میکنه و به دستم میرسونه. این اصلا چیز جالبی نیست. اگر میبینید کسی بر اساس بضاعت مالی قوی که داره در لحظه برای شما کار رو انجام میده و اون چیزی رو که میخواید رو براتون فراهم میکنه، لزوما آدمی نیستش که برای شما ارزش و احترام قائل بشه. اون آدم دنبال رسیدن به یک خواسته است. حالا سعی میکنه شما رو با سورپرایز کردن، با برآورده کردن خواسته هاتون تحت تاثیر قرار بده تا به هدفش برسه. زمانی هم که به هدفش برسه طبیعتاً شاید دیگه هیچ کدوم از این کارها رو انجام نده و یا اون جذابیتی که شما ممکنه در رابطه برای اون آدم داشته باشید دیگه هیچ مسئله خاص و ویژه‌ای نباشه. خب طبیعتاً دچار سرخوردگی میشید و احساس میکنید که یک انسانی هستید که مثل یک کالا و شی با شما برخورد شده. از افراد سمی که برای شما هزینه میکنن در رابطه، حالا چه دوست دختر دوست پسری، چه زن و شوهری، چه پارتنرهای دیگه‌ای که حالا ارتباطات ویژه‌ای دارن، خیلی از آدم‌ها هستن که دائما راجع به هزینه کردها با شما صحبت میکنن. راجع به هر چیزی که میخرن قیمتش رو به شما اعلام میکنن. اگر 1000 تومنه رو 2000 تومن اعلام میکنن. از این آدم‌ها به شدت دوری کنید، چون این آدم‌ها برای شخص شما هیچ ارزشی قائل نیستن و اگر این مورد رو خدمت شما میگن به این واسطه است که بگن تو داری بیشتر از آن چیزی که ارزشمند هستی برای من هزینه میتراشی. وگرنه اگر کسی رو دوست داشته باشه تا تمام توان مالیش هم که شده، هر چند کوچیک، اصلا عرض کردم در یک از ویدیوها، قرار نیستش که ما برای خوشحال کردن پارتنرمون، همسرمون و شریک رابطمون بخوایم معجزه بکنیم یا کار شگفت انگیزی انجام بدیم. همینقدر که اون بدون بهش اهمیت میدیم و اون مناسبات و اون روزهای خاص رو به یاد داریم و براش هدیه‌ای تهیه کردیم که نشان دهنده اهمیت ما به رابطمونه،
شاید از خیلی چیزهای بزرگ و زرق و برقدار برای اون آدم قشنگتر و زیباتر باشه. پس یادمون باشه آدم‌هایی که باهاشون در ارتباط قرار میگیریم خیلی خودشون رو به سرعت نشون میدن و اون رد فلگ ها رو به شما نشون میدن و اعلان خطرها رو برای شما روشن میکنن. پس حواسمون باشه که با چه آدم‌هایی داریم وارد چه رابطه‌هایی میشیم، چه خطرات احتمالی برای خودمون، خانواده‌مون و عزیزانمون ممکنه در پی داشته باشه و حواسمون باشه که هر کسی رو وارد حریم شخصی و خانوادگی خودمون نکنیم. امیدوار هستم که حال دلتون همیشه و همواره شاد و نیکو باشه. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. شاد و پاینده و پیروز باشید.